خدای شکرت. خوبه دیگه عرب بشه. عرب بشه. دیدین گفتم فیلمشه؟ گرگکا و بیرون داره بین گوسفندا جولا میده، او وقت ای آقا از ترس قرض دادن گاوش خودش زده به موش مردگی. گاوه خودش روناک جان نخواد بده که نمیتونیم به زور بگیریم. هیستی فرید خانه به سوز زده مدیدن شیلانخ بابا گرد ای به نداره آقا گاوشه میده اتفاقا جن ببین بفهم اتفاقا وقتی پای مصلحت عبدی در میان باشه ای جوانه رشیدی مثل همین سلمانه که جانشنه میذارن کف دستشن. آقا نوری گیان جون خودم اصلا قبل نداره ولی عمران جان جانتنه به خطر بندازم. من میرم بیرون کشیگ گرگگه بکشم. اگر تا 5 دقیقه دیگر راضی شدی که شدی، اگه نشدی بر میگردم از روش مخصوص خودم استفاده میکنم. روش مخصوص خودش چیه؟ نگران نباش، نمیذاریم از روش مخصوصش استفاده بکنه. آره نمیذارم. مزارت گلباران سلمان الان برهه حساسیه. رامین روستا بره گرگا لباس از تن همه مان پاره میکنه. آقایان اجازه بدیم. آقا سلمان من یه سوالی از شما دارم. بله ممکن. آقا مانیفست تو در عشق عاشقی چیزه ها؟ من الان حاضرم به خاطر عشقم دست از هر چی که دارم و ندارم بشورم، اما تو حاضر نیستی 2 ساعت گاوت در اختیار همون لایکات قرار بدی؟ بابا یه نگاهی به صورت اوسا غلام بنداز. غم از دست دادن گوسفنداش اینجوریش کرده. بابا ادریس نگاه بکن آدم دلش کباب میشه به خدا. از عمو ادریس گرگ گوسفندی نبرده که، این خودش همین شکلیه. من حالا هر کی شکلی بوده یا شده اصلا مهم نیست. الان به نظر من حق با سلمانه. این بنده خدا تمام زندگیش داره از راه جانتن میگذره. اگه شیر و مست جانتن نباشه این بنده خدا از کجا پول در بیاره؟ شما بگی از کجا؟ آقا اینجا جای منه. آقا اصلا بحث مالیه، خب پولش میدیم بالاخره هممون یه پولی میذاریم وسط، کم یا زیاد یه جور با هم دیگه توافق میکنیم. بله. آفرین، حرف قشنگی میزنه خواهرم. اصلا من خودم اول خودم شروع میکنم. درود به شرفت عروس گلم. آقا هر کی هر چی جیبش هست دست بکنه در بیاره، فقط عجله کنی چون داریم به ولفتم نزدیک میشیم. بله میجمه بیاره. بابا گن این چیکار؟ آره همونه بده بابا گن. هم گوه بابا. آقایان ضمن عذرخواهی از جمع حاضر، من جیب ما خالی نمکنم. بفرما، حرف از جیب شد رنگ از رخسار آقا پرید. رنگ چیزه فریده جان، جیب یه حریم شخصیه. امروز میگن جیب ده خالی کن فردا فردا معلومی چه انتظاراتی داشته باشن از آدم. بابا جون شما خالی کنید ولی اونو خالی نکنید، بذارید اون ته جیبتون بمونه. اون چیزه چلافر شده. من اگه پاکتری نباشم قطعا یکی از 3 مرد جیپاک روستام. آقایان به خودتون زحمت ندین، جانتن فروشی نیست. الان موقع خوابشه، من نباشم بد خواب میشه. با اجازتون. زوزه کشدار گرگا سر ساعت ولف تایم. خدایا امشب شب سختی پیش رو داریم. ببین سلمان جان، این گاوت اختیارش داره ولی به نظرم یه تصمیم درستی بگیر که فردا بتونی تو چش این اهلی ابدی نگاه بکنی. بله تو مثل کبرا نباش. کبرا بعد تصمیمش هیچ وقت نتونست کتاب فارسیشه مثل روز اولش بکنه. کبرا آره، کبرا هیچ موقع مثل من تأخیر نشده بود آقا نوری، که اگه تأخیر شده بود اون تصمیم دیر به هنگامش هم نمیگرفت. کبرا سلمان نبود که برها خستگاری بره و دست از پدر از سر برگرده. اعتراض دارم آقا، اعتراض دارم. این دو تو موضوع اصلا ربطی به هم نداره. اعتراض وارده. آقا به خدا، آقا به خدا من اگه زشت بودم دلم نمیسوخت، میگفتم آقا دختر خودشونو نمیخوان بعدم زشت بدن. به خدا اگه هیکلم ناجور بود یا آدم خاص و موفقی نبودم به خدا آتش نمیگرفتم. آقا اصلا شما بهترینی، مشکلم منه. من آدم خاص پسندی نیستم، به دل مخواد شوهرم یه آدم معمولی باشه. خدا رو شکر این معمولی بودن ما یه جا به دردمون خورده شه. دیدی ساته دی حالا نه انقدر معمولی. ساکت
ببین شیری خانم، اشتباه شما همینجاست. شما به جای اینکه قد آدمه رو کوتاه کنید، سعی کنید خودتون اندازه اون بشید. مثلا اندازه کیا بشم؟ اندازه شما؟ خدا نکنه. هی چه شد پس؟ حس ششم هم بشه میگه گرگا همین دور و بران. ببینم سلمان دادی جاناتان یا نه هنوز؟ دادم دادم. چش، بله آخرای مذاکره است. بجنبین پس. منم تا یه حدی میتونم جلوشانو بگیرم. بجنبین. آفرین. آقا من جاناتان رو نمیدم. از هیچ کس هم نمیدم. الان نگفت میدم. آره والله. سلمان عمه جان الان وقت کینه توزی نیست. من عده پایین تر یه دختری برای زیر نظر دارم. اتفاقا برای روشم خیلی شبیه خودته. قیافه شبیه منه؟ خب خوبه دیگه، یعنی نزشته نه هیکلش نجوره. بله. دقیقا همون چیزی که خودت گفتی. مبارکه مبارکه. باشه خداحافظ خداحافظ. آقایون عزیز خانمای محترم اینجی پارک نیست و محل کسب و کار منه. شب نصف شب با خودتون جلسه میذارید؟ خدا رو خوش نمیاد. آقا این گردشگره بدبخت من میخوام بگیرم بخوابم. چه خبرته بابا شلوغش کردی؟ برو بشین ببینیم با. سلمان امه گیان یه عکسی تو گوشی ما کابوسه، الان ازش میگیرم میارم نشانت میدم. پول همون عکس رو بده من ببرم نشانش بدم، بکنم با یه نظر نگاش بکنه گولش بزنیم. چش، گوشیم تو کیف همه. شیری اون کیف منو از اونجا بده، فقط حواست باشه نیفته. مرتوشه کیفت کو؟ مرتوشه افشین. بله آقا. کلهم مهمون من لیمونات. دست در نکنه. دوستان باشین، مزاحم مجلس خواستگاریتان میشم، اما از اونجایی که گرگه احتمالا امشب ترتیب تتمه گوسنده منم میده، خواستم بدانم امکانش از یکی دان یه چاقوی بکنه تو شکم من خلاصم بکنین. سلام این چه حرفی ها؟ والا آقا جدی دارم میگم. بابا چه حرفی ها؟ گرگه داره زار و زندگی من مواره، شما نشستین برای سلمان دارین دختر انتخاب بکنین؟ حق داره بابا. زلزله آمد خانم رفت، گفتم خدا بزرگه، ولی دیگه نمیتونم تیک پاره شدن گوسفندام تماشا بکنم. زبان بسته ها تنها سرمایه منه. راست میگه بابا. راست میگه بنده خدا. الان یه کاسه آب مغز گوسفندیه میدم 15,000 تومن. او وقت ما هر روز روزی چند تا گوسفند درسته بدون هیچ آیدی داریم از دست میدیم. تازه روژان مغز کامل هم تو آب نمیزنن. طرف خیلی منصف باشه نصف مغز رو میذاره. واقعا؟ ولی من یکی هم میشناسم خیلی آدم منصف و درست کاریه. یه مغز کامل هیجری میندازه تو کاسه. بعد خیار شور و سیر ترشی مخلفات نامدود. پس اینطور حالا معلوم شد 5 صبح آقا کجا غیبش میزن. فریده جان من مثل خودت خام خورم، برای اینا میگم گرگا آمدن. این بچه وقتی بیقراری میکنه یعنی بوی گرگ شنیده. اون بیقرار نیست که. آقا تو دست داره میلرزه. آقا نوری ببخشید به من هیچ ربطی نداره، من که بابت نشون دادن ردپا گرگا پولم میگیرم توریستا. ولی آقا نوری بهترین کارو کردی که به این پسر دختر ندادی. چرا؟ به دلیل اینکه داماد بیگذشت به چه ماند؟ زنبور بی اصل. آفرین آقا سلطانی، آفرین. آقا نوری من گذشتم زیاده، اصلا میخواییم منو بذارین جای جاناتان؟ نه باو نمیشه که. چرا؟ هدف اینه که یه چیزی سنگین تر از بز بذاریم. خوب باو همین گرگه روزی 200 متر روسته رو میکشونه با خودش. اه اینجوری هم نیست. یعنی چی؟ من یه ماهی چهامو منقبض کنم قطعا از بز سنگین ترم. بریک الله. دایی آمدن گرگه، آمدن. فعلا منحرفشان کردم سمت تپه. ببینم سلمان دادی گاوته یا تو نمنحرف کنم به همون سمت. اصلا به شما امیدی نیست. سلمان ازت انتظار نداشتم. لااقل روی منی که یک عمر لگن زیر پدرت گذاشتم از زمین نمینداختی. چه روزها چندین کیلومتر دنبال پدرت میدویدم که بی لگن نمانه. روزی چند کیلومتر میدوید ولی لگن لازم بود؟ چجوری میشه؟ راستش خودم هم نمیدانم. فکر کنم خدا بیامرز گیر ما بود. خدا بیامرز. خدا بیامرز. چه آدم خوبی بود. آدم خوب. همیشه به من میگفتش که بالاخره این سلمان یه روزی ناجی این آبادی میشه. ولی خب حیف که به آرزوش نرسید. دوستان ادامه این بحثم دیگه بیفایده است. من خودم باید بریم پنجه در پنجه گرگ بیفکنیم و باهاش مبارزه کنیم و یا مرگ یا پیروزی. یا مرگ یا پیروزی. حت نزنی. من نمیگم توریستام خوابن اون بالا. یا مرگ یا پیروزی. بریم بریم بریم. ببخشید آقا نوری
واقعا پدر من میگفت که سلمان یه روزی نجی روستا میشه؟ واقعا پدرم میگفت سلمان نجی روستا میشه؟ چرا میز مذاکره طرف میکنی؟ درسته من گفتم نه، ولی حل نهی که اون نه نیست. نه ترسیم، ولی ماهتاوز خانم، ماهتاوز شما بودم بایدم همینجوری میایی میدی؟ انگار نه انگار که یه آدم عاشقت شده. این انصاف قلب من همینجوری گنجیش بزنه؟ بابام دیشب دوباره داشت درباره تاریخ عقد ازم سوال میکرد. ببین کاملا درکش میکنم. شما سلام میرسونی، میگی سلطانی سلام رسون، گفت تو همه یکی دو هفته کله قندو میسابون کلمو. میگم مهره رو آوردی؟ مهر کدومه؟ مهر خودت گفتی مهر مراقب باشید نشکنه اونجا. ها آره. همینجاست. دست درد نکنه، خیلی به کارم میاد. مطمئن باش جبران میکنم. بفرما. ولی الان دیره ها واسه نماز، چرا اول وقت نمیخونی؟ آه این که نماز خوندم، من منظورم مهر شوره پدرت بود. آه اون مهر که همیشه بیخ شلوارشه، فردا یه سر بیا پیشش، تاریخ عقدو که نهایی بکنی سخت میتونه بهت نبگه. آدم داماد دوستیه بابا، فعلا. چته؟ هیچه آقا، قبول باش. خب با پیکارت. چه نمیان بیرون از طویله؟ نکنه دوباره برنامه سلمان عوض شده، نمیخواد جاناتانه بده؟ سلمانه دیگه، هر نیم ساعت یک بار برنامه زندگیش عوض میشه. مثلا همین پریروز داشتیم با هم دیگه تلفنی صحبت میکردیم، گفت یه لحظه گوشی 45 دقیقه بعد برگشت. گفتم چی شدی؟ گفت رفته بودم حمام. واقعا؟ والله من همینجوری پشت گوشی وایساده بودم. گرگ اوجاست. سگه؟ نه گرگه. من نمیدونم تو بعد این همه وقت که چوپان بودی هنوز فرق بین سگ و گرگ تشخیص نمیدی. دروغ چرا؟ نه تا الان چند بار با چوب زدم سر سگ نگهبان گله. سگ و گرگ هزار تا فرق دارن با هم دیگه. هی مثلا سر گرگ از سر سگ بزرگتره، ولی لگنش باریکتر از سگه. ها رونق خانم، من تا بخوام قطر لگن اندازه گیری کنم گرگ زده لگن منو پیاده کرده این وسط. خب یه فرق تابلوتری هم دارن. این دور مردمه که چشم گرگ یه سایه کهربایی هست که سگا او سایه کهربایی ندارن. گرفتی چه شد؟ اینا دارن چه میکنن؟ الان گرگا میریزن اینجا بیفتن به جان ما. بیا شلحات نمو کنیم امو جان، گرگا صدای هم نهاش رده بشتا من خیابس را قاعد میشه این منطقه پیدا نمیشه. بله ولی جان با این زوزه های نازد اینجوری فکر میکنن جنس مخالفی زودتر خودشانه میرسانن اینجا. جدی رونا؟ آره. یعنی ممکنه الان بیان اینجا؟ زوزه های من کلوفتر بودن. ای بابا هی هی ول کنین این زوزه موزه یه، بیان بریم داخل تاویله ببینیم بری چه نمیان بیرون. Thank you.
آفرین بیا های بریکلا آفرین های بریکلا جنت هنگن آقا نوری گرگ خودمانت گرگ خودمانت نزنه یه بابا گرگ کرد از همینجا ببرش بابا برو با بگن عرم عرم جواش نکشش خودش میاد نکشش برو با بگن برو ای با بگه بگیرش اوه اوه چای با برو با بگن برو اوه ای بری کلا ای بری کلا بده من تنمش بیا امنه بیا ها الان برمیگردیم دنبالت بچه افرین خودم بشه دیگه چی شد؟ شریفت دادی نمیدونم چه بکنیم هیچی دیگه صبر کنیم ببینیم چه میخواد بکنه چیکار میخواد بکنه بابای من از روز اول گفتش که این هممون رو سر کار گذاشته بفهم بیبریش هم قد شام میخوره از سر شب تا الان سومین سینیشه والا مصرفش کمتر از گرگگه نیست توی 3-4 ساعت یه شقه کامل گوسفندی تمام کرده گردن شکسته میشنوه بهش برمیده ولی چه رابطه قشنگی داره خانومش بهش لقمه میگیره میذاره گوشه لپش واقعا زیبا نیست زیبا نیست ولی این کاش بهداشتی نیست دا اینو سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده هیچکی نبود به غذای ما که دست بزنه نصیف میشه هی قد تاب رو بازی در آوردین گرگکه فهمیده که ما یه نقشه تو سرمان داریم
رفته پشت او تپه مشرف جاناتان سنگر گرفته بیرونم نمیاد. بابا امو رامین ما هر کاری میکنیم شما میگی تابلو بازی در آوردی. چه بکنی؟ چارش الان فقط بوی خونه. بوی خون گرگ دیوانه میکنه. اگر میشد یه تیق ریزی به ای جاناتان بابا شما انگار نوبرش آوردید بای گاوتان سلمان محال قبول بکنه خو یکی دیگه یه تیغی بزنه چی بهش تو؟ نگاه کو گرگ بوی خونه از 16 کیلومتری 16 کیلومتری نه 16 کیلومتر حس میکنه بسم الله کی حاضر خونش اهدا بکنه؟ و من حاضرم جان نه من حاضرم من جان امه گیان تو دستت بیار پایین شیرین تو چه دسته نمیبری بالا؟ نبیره چه امه آخه یه بچه داره شیر میده ای بابا چه گرفتاری شدیم یعنی توی آبادی یه مرد نیست دستشو ببره بالا؟ من مردم ولی سازمان بهداشت جهانی میگه خون دادن باید تو شرایط استریل آزمایشگاهی انجام بشه منم مردم یه لحظه اجازه بده تو خجالت نمی کشی؟ چرا؟ برای چه؟ مرد عصبی این کاغذ چیه؟ اینو گذاشتی جلو من امضاش کنیم؟ واقعا تو اصلا انصاف داری؟ مردانگی، مروت، حمیت، انسانیت اصلا تو بدونی اینا چیه؟ قربان او جفت چشت هرچه بخوای میدم بشه شوخش گرفته دور بر ندار نور دین دور برگردان نداریم سخت تمام میشه آقا این چیه این؟ این یه قرارداد ساده شکار گرگه نکنه فکر کردی من مجانی میام براتان گرگه بیهوش کنم ها؟ این تو نوشته یک باب خانه 150 متری به اضافه 10 هکتار زمین کشاورزی خب ما اینا رو از کجا بیاریم؟ فکر کردی با ایلان ماسک طرفی؟ نخیر بانوی محجوب نخیر مال خود ما بشم برگردانی والا بنده وقتی از اینجا اخراج شدم اینجا هم زمین داشتم هم خانه خانه شما زلزله با خاک کوچه یکی کرد زمینت هم هست البته اگه سل چیزی ازش باقی گذاشته باشه حالا خانه و زمینم میشه فهمید ولی این بند 25 میلیون تومان بابت قرارداد ویلموس یعنی چیه؟ هیچیشه نمیفهمی هیچیشه نمیفهمی نه. آقا یکی آوردن زدن مردن خب حالا قراردادش چرا باید از پول من مالیات دهنده پرداخت بشه؟ چرا باید از جیب من گل زده پرداخت بشه؟ تو فکر کردی من اینقدر پول داریم اگه داشتیم که خود من بعد دو فرون موشک نقطه زن کروی یکی یکی این گرگر رو میزدیم دیگه من نکته رو نمیکشیدیم آره راست میگه نمیکشیدی؟ نه آقا منم میرم دیگه فقط یه چی به شدان بگم او گرگ جاناتان دیده اگر بیهوشش کردم که هیچی اگر نه تا دقایقی دیگر شکمشون رسون خواهش میکنم عزتان خواهش میکنم شما یه چند ثانیه فقط به ما فرصت بدین شورای اقلای ده تشکیل جلسه فوق‌العاده بدن اقلای ده چرا عروس همون شورای ده خوبه که منم توش باشم نبیه بایسی خیلی خوب، حالا بابا یه کم بیایی بر بابا اون سقلا آقا اینجوری که نمیشه حالا چه آقا من چه؟ من باید اوتو باشم من شوره اقلایی ده ایشالا جلسه بعدی من یک دقیقه بابا یه بفرمایی خالی بکن بابا سلمان گل اصلا اینا لازم نیست یکی دو ساعت دندون رو جگر بذاری جنتم بر میگرده پیشت چمدون جمع میکنی کجا بری آخه بابا شما خیلی بیرحمید شما گاو منو بردید گذاشت جلو گرگ تیز دندان بعد چرت تغذیه وسایل لازم میخوام براش برم میگید نه نمیخواد ولی تو کی این همه سنگ دل شدی چی شد که به اینجا رسیدی آقا سلمان خدا صبرت بده ما هم بی تقصیریم گفتن تا این گرگ تلف نشده
نذاریم بری سمت جاناتان. آره والله آقایان، یا من اینو میبرم یا یکی از شما تو نفر دیگه، راه زومی وجود نداره به تو گفته باشه. الان وسط ولف تیم بابا بیرون خطر جانی داره سلمان. این قطعه چش میشه. خب اینم یک برایش گذاشتم، 65% آب، 35% یخ. آب یخ برایش درست کنید، شبه عادت داره آب یخ برای سرش باشه. بهت گوش کن، چون من اینو که نمیبرم، این وضع صورت منه، اینم وضع رونمه، این رون با رون روزهای اوجم خیلی فاصله داره. اینم شیر دوش برقیه، هر وقت شیر زیاد میشه ازش استفاده میکنم. ای بابا سلمان یان، اصلا کار به این جهان نمیکشه، اصلا به فرض که بکشه. خب آقا ما اصلا بلد نیستیم اینا رو نصب کنیم. جانتان خودش بلده، اینو ببرید، حتما رو به بالا باید باشه. وقتی این رو به بالا باشه، ورودیش رو به بالا باشه، جانتان خودش خروجیش رو بینه تنظیم میکنه، خودش خیلی وارد از این کاره. سلمان جان انشالله صحیح و سالم که برگشت، اینو انقدر بهش وصل میکنی که خودت خسته میشی. تمام شد آقا فریبرز. بله این رو اندازم ببر، شبا بکش روی جانتان، خودت هم کنارش بخواب، زیاد قلب میزنه، نذار این روش بیفته پایین. یعنی چی قلب میزنه کنارش بخوابم؟ والا از عذاب عالم فقط گاو رو ما قلب نزده. مشکل نداره آقا، من خودم میبرم. ما با جانتان روزه استفتر از این پشت سر گذاشتیم آقا، من خودم. باشه سب کن، بعید میبره دیگه. یعنی چی؟ خب چی؟ سن کاغذ قیچی، سنگ کاغذ قیچی. من هیچ وقت نفهمیدم سنگ باید برای چی قیچی رو شکست بده، هیچ وقت نفهمیدم. قایمش میکنم دیگه، بعدا میگم بردمش. اصلا چه کاریه با سر برم تو گله گرگا؟ یه نفر تو کوچه نیستش، دیوونه میگه خطره چشم قرار برای جانتا. دیرینه بوده آبا، بره دیگه. مردم ناامید نکن، امضاش بکنی. بابا من میگم امضا بکنین، او گرگگه میزنه فوقش ما دبه میکنیم. دبه میکنیم، دبه میکنیم. آره این اون چیزایی که من در طول زندگی به شما آموزش دادم. نه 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 بابا، دوست داری دبه کنی بابا این دنسه که این مخلوط بزن و بیفته بمیده؟ نه خدا نه دوست داری بابا این سکته مخصوص بکنه و بیفته بمیده؟ دوست داری بابا این سکته قرچ و پنیر بزن و بمیده؟ Thank you.
خرچ و پنیر. ساکت ساکت، بالاخره این گرگه یه روخی نشان داد. ساکت، الان قشنگ در تیز سمه. خب 15 ثانیه بیشتر وقت نداریم، چه کار کنم آقا؟ چه کنم؟ 10 ثانیه. خدا 14 ثانیه. 13. چه کنیم؟ 12. این تدمی عبروی مره امزا کن رامین فوت بزنش بزنش زدم جاناتان زدم نه داداش جاناتان حالش خوبه صدای عربدی فریبرز بود یعنی فریبرز رو زدن؟ احتمالش هست خدا را شکر بخوام خدا را صدا سر مرده را شکر بکشیم یا شیوال ماویلا را بندازیم آخه اینم سآل هر را مپرسید کل بکشیم چی داری میگی مده حسابی؟ آقا این امضایی که من کردم پای این قرارداده به معنی این نیست که من یه نفر تنها نسبت به این قرارداد تعهد یعنی چه؟ یعنی اینکه شما همتون یک یکتون در مقابل این امضا و نسبت به این قرارداد مسئولین وگرنه من خودم تنها پول قرارداد اکبر میثاقیانم ندارم بدم افتخار به نظر پول دارم آقا رامین من یه شیری براتون گفتم اجازت بگم بعد حسابی الان موقع شیر گفتنه زدی تیری و نابودش بکردی مرحبا بهر شلیکی که کردی خطا هرگز نکردی در نشانه دنبالم بیایی یه تیره مرا به تو بکنم خطا هرگز نکردی در نشانه خدا داند که مردی آدم و میچه روستا بیا رو کول دوستا آبرام و میچه روستا بیا رو کول دوستا آبرام و میچه روستا بیا رو کول دوستا آقا گوش کنید این گرگه الان بیهوشه خب من تعدادمون زیاده خدایی نکرده یه موقعی به هوش بیا چنگ من بندازه نمیتونیم جواب بدیم من بزن زمین دوست آقا راحت باش اصلا امکان نداره آره بریم اونجا تعداد من زیاده بعدا به این بچه های محیط زیست میگیم بیاد گرگره ورداره ببره من خواهش میکنم اما گن شب بخیر مگن شب بخیر مگن شب بخیر مگن شب بخیر مگن شما هم بریم بریم شما دیگه خدا هم بریم
خدا بفرما آقا جو دست تو بموسم که آی مادر گاف خیلی سنگینه مادر این بود رامین فودتون صد رحمت به عمو کاووس آی رونم آی نه هیچ چیش نیست الان بلند میشه الان پا میشه الان پا میشه الان بلند میشه جاناتان پاشو جون کیوان پاشو جاناتان تو که چیزیت نشده چرا لوس میشی جاناتان ببین نه گرگی هست نه گلوله‌ای ببین اگه حرفمو گوش کنی از اون مجنونا برات درست میکنم که دوست داشتی پاشو دیگه پاشو جاناتان جاناتان پاشو جاناتان خون وای دیگه همه چیز تمام شد بیچاره شدید سلمان درختای آبادی با خون تک تک من اویایی بکنه خدا خودت به داد برس انقدر عجله کردی تقصیر این اوزغلان بود هی گفتی بزن بزن بفرما نتیجه شدی چه میگی روژان خانم من گفتم گرگگه بزنم بعدش هم بابای خود شما زیرو قرار داده ننگینه شلیک به گرگ امضا کرد خجالت بکشین چه صحبت یه داری میکنی آقا راست میگه دیگه راست میگه مرد حسابی شما ریختین سرم کنید امزن کنید امزن کنید امزن کنید شما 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 چرا حافظه تاریخیتون اینقدر ضعیفه شما خب ما گفته باشیم شما چرا امضا کردی پس فرق ما و شمایی که از تحصیلات شورای اوغلا استفاده میکنید چیه؟ تحصیلات اوغلا کدام؟ کیرساف خورده به قلب گاف درجا تمام کرده ای ولی هنوز من دست اقلا دو رفت بیان کمک یه درش بیاریم حالا بریم کمک بیدون نه بزار کمک بیشون آقا آی خوبی آی یه مصیبتی دو چار شدیم سلمان بفهمم میمیره بیچاره گفت که اون من نمیدم به خدا دست تک تکتان با خون او حیوان آلوده آقایان حق با عمو کاووسه دل والادیا برای ما نسوخته این فقط آمده و تناگاه و روستاره به کام مرگ بکش و بره همین این تهمتتان بی جوار نمیمانه ها کیوان خان تاریخ هنوز که هنوزه به یاد نمیاره یه بار تیر شوهر من به خطا رفته باشه آفرین تیر شوهرت به خطا نرفته بلا شوهرت کجاست بری چی نمیاد بالای سر جنازه ها مگه غیر اینه نتونسته گرگره بزنه بعد بدون همسر وفادارش بلنگ بسته در رفته شوهر من اهل فرار نی ای دوروره اصلا الان که اینجوری وای میسم خودش به جواب تمام یاوه گویاتانه بده رامین گیان رامین همسرم رامین عزیزم تاج سرم ویسا ببینم کجا عشق دلم همسرم و تاج سرم اینا رو ول بکو فعلا هستیم در خدمتتان بیا برو اولا رامین آدمی نیه که تیرش خطا بره ویسا سر جا سیار نمیشه آی آی پا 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 یادت رفته اومدنی میگفتی اگه ایجور بشه اوجور نشه چی میشه دستش میره رو ماشه بفرما یا ماشه میرین اولا معلوم نیچه بلای سر شوهرم آمده دلم شما برگ برنده مایی بذاریم بری او وقت رامی خانه کجا پیدا بکنیم آفرین گروگانگیری اونم مسلحانه اونم برای خانم گروگانگیری نه بزم جدی دوستانه یا شب نشینی با رعایت نکات امنیتی آری جان خودت اسم این شونیشنیه خیلی زبان درازه ها اینه که هست بزم اینه بزنم روناک هست بینم چه مکنی بله روناک بیا ببینم من خواهش میکنم بابا خواهش میکنم چه کاری داریم میکنیم نه سلامتی من بحران زده ایم به تیر غیب گرفتار شدیم اگر احترام مر ندارین اقلا احترام این تازیدار گوشتار داشته باشیم به او گفتم که مرد مرد مردی ندانستم که گاو را نفله کردی بابا تو هم هردی اقلا بیا یک کاری برو جلا مراقبی باشیم آقا جو یکی بیان کمه آقا جو قربه تو آقا نیرمان زورمانیه بازن کنیم
خدا خیر نیه هر کس که درد کرده تو جانه دلاشینه. زنه حسابی برای چی رفتی قاطی اینا؟ برای چی تا دوتا بشکن میزنن جفگیر میشی میری قاطی شونی چلی اشناو؟ ای خدا دیگه خیلی داری دور و بر زن رابین فود میپلکیده. وقتی یه تیر زدم تشتک احمدتان پرید، او وقت میفهمید که چجوری با زن رابین فود رفتار کنید. خدا خدا خدا، هی امشب باید تیر من خطا بره، هی امشب که کابور شاد بشم دست درد نکنه. منی که بعد از سن بلوغ همه تیران به هدف ثابت کرده، منی که تو جنگ ویتنام یک تنه جلو لشکر ایالات متحده، جنگ ویتنام نبودم میدانم، ولی خودت قبول داری اگر بودم یک روزه جنگ جمع جور میکردم؟ خدایا این نقره به من برگردان، یه حال توپی به بندهات میدم. توپ نه ها، توپ. ای ای گرگ پدر سخته، اگر امشب بزنم ایش دیگه از سر تقصیرات میگذرن. اصلا نکرده که بده، همینجا گیر کرده. یعنی چی؟ یعنی من قاب سلمان اصلا نزدم. خدایا اینه به بربشت بگو پا من ننویسن ها. به جان نقره ای او تیره گیر کرده، اصلا شلیک نشده. بیا نگاه کن. ولی خیلی پیچیده شدم را. ای تیر اگر تو لوله من گیر کرده شلیک نشده، پکی اوزوان بسته کشته. جانا تا دلم را